درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا ناوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. خب بچه ها، تو ویدیوی قبل یه تاریخچه مقدماتی از تمدن جادوگران مکزیک رو براتون تشریح کردیم که لینک ویدیو رو توی دیسکریپشن همین ویدیو واسهتون میذارم. اما در مورد اتفاق انرژیانی که در طول این ادوار مختلف تکامل آگاهی انسان بر سیاره زمین رخ داده، دون خوان میگه پیله انرژی ما اصلا کهربایی بوده. توی اعصار مختلف که بشر تکامل پیدا کرده و ما به دقت اول اومدیم، این پیله انرژی رنگ عوض کرده، نقره‌ای الان سفید همینطور تغییر رنگ داره میده و این پیوندگاه موضع جدیدی رو اتخاذ میکنه، داره حرکت میکنه و الان دوباره میخواد برگرده به حالت اول، همون چیزی که بهش میگن انتروپی منفی، یعنی زمان به جلو داره نمیره. اونایی که بحث نظری ماتریکس فعالیت میکنن، برای بچه‌های اهل معرفت مدرن میگن که چون انتروپی منفیه زمان به جلو پس داره نمیره، ما داریم به عقب میریم. جلو و عقب حالا تفسیره، مهم نیست. بس اینه که ما به اصل خودمان رجعت خواهیم کرد. هدف ساحران حالا این وسط چیه؟ باید یه خورده دیپ شد روی این قضیه که جادوگران کهن چه اهدافی داشتن. باید بگیم هنوز در مرحله آزمون و خطا و آزمایش نقطه تجمع بودن. بینندگان تبار دون خوان در دوره جدید خودشون بیش از 600 موضع مختلف از نقطه تجمع رو آزمون و خطا کردن. نمیدونم موضع متناظر با کلاغ شدن، درخت شدن، مورچه شدن، به انواع اقسام حیوانات تبدیل شدن، به موجودات غیر ارگانیک تبدیل شدن، انواع اقسام اینا رو آزمایش کردن. بنابراین نمیتونیم بگیم آیا آنچه که جادوگران کهن تحت عنوان هدف غایی در نظر گرفتن و بهش رسیدن که همانا سکنا گزیدن در سرزمین موجودات غیر ارگانیک بوده، آیا این درست بوده یا غلط؟ خب نقوان میگه واضحه، ما در مرحله آزمون و خطا بودیم و چون تجربه هم نداشتن قرار خود بزرگبینی شدند و آزادی خودشون رو فدا کردن. اما ما به هر حال هرچی هم که باشن مدیون تلاش های جادوگران کهن هستیم. این سنتی از ساحران که به جا مونده مرهون تلاش های اونها هستیم. اولین ساحران مثلا مثل تاکاتل یا شاکاتل، اینها موجوداتی بودن که به طور مستقیم و ارادی پیوندگاه رو دستکاری کردند و خودشون رو به پرتوهای نور تبدیل کردند. دقت بکنید، پیوندگاه رو چنان به برای پیله سوق دادن تا اینکه این پیله شد چپاق و بعد از چپاق دیگه اونقدر کش اومد تا شد یه پرتو نور، تا بخوان به اعماق بیکرانگی نفوذ بکنن که بعدها هدفشون این شد خودشون رو به دایره تبدیل کنن، یعنی ناشناختنی رو دور بزنن که چنین چیزی اصلا امکان پذیر نیست. بعد اومدن جفت‌های ناوال رو تشکیل دادن، پادشاهان آستک. خود کوتزالکواتل یه عصری پادشاه بوده دیگه، یه جفتی داشت، جفت ناوال داشتن. اینا دیدن که نمیتونن به دایره تبدیل شن، جفت‌های ناوالی تشکیل دادن که به مارهای پرداری تبدیل شدن که دم همدیگر رو گاز گرفتن. بدین ترتیب تونستن حلقه های ناوالی رو پیش ببرن که با در دقت دوم رو بنا کنن برای بقای پس از مرگشون. دقت میکنید صورت فلکی شکارچی که میبینید این یک قلمرو استبدادی که توسط همین پادشاهان غیر ارگانیک بنا شدن. اینها زمانی روی زمین ارگانیک بودن و شما داستان کوتزالکواتل رو مثلا توی کتاب تارعنکبوت جهانی فکر میکنم باشه، وقتی که حمله میکنن و میخوان پادشاهی رو ازش بگیرن با سپاهیان شرکت میکنه تا لب دریا میرسه و از لب دریا غیر ارگانیک میشن، تبدیل به مارهای پردار، از افق دریا محو میشن، دیگه هیچ خبری هم ازشون نمیمونه. که بعد پیشگوی قوم تولتیک کهن میاد میگه که این کوتزالکواتل عروج کرده و روزی باز خواهد گشت و این داستانا که اون هم محقق نشد. عرض به خدمتتون که بنابراین وقتی که وارد دوره جدید شدیم، به موازات اون اصلاحی که جادوگران دوره جدید از ایدئولوژی ساحران کهن انجام دادند، انضباط رو آپدیتش کردند و بدین ترتیب
به دقت سوم به عنوان مرحله‌ای از تکامل نگریستند. خوب دقت کنید بچه‌ها، دقت سوم کشف بینندگان جدید نیست. همون بینندگان کهن هم کشف کرده بودند، اما بینندگان جدید تبار دنقان نخستین ساحرانی بودند که به دقت سوم یا تمرکز سوم به عنوان مرحله‌ای از تکامل یا به مرحله‌ای از حیات برای بقا نگریستند. دقت می‌کنید و این رو هم مدیون از دست دادن سلف ایمپورتنسشون بودن که خود بزرگبینی ایگو رو کاهش دادن، این چگالی تونالشون رو اصطلاحاً کاهش دادن، تونستن به این نتیجه برسن که میشه به دقت سوم به عنوان مرحله‌ای هست حیات هم نگاه کرد، چرا که نه. بنابراین اومدن آزادی تمرکز سوم رو ازش بحث کردن. گفتند که اگر ما میتوانیم تفسیر رو به تمامی خاموش کنیم و همه مسائل طبیعت و این جهان مسئله انرژیه، حالا که چنینه چرا یک سازوکار انرژتیکی رو فراهم نکنیم که انضباط ما بهش میگیم؟ چرا چنین انضباطی رو فراهم نکنیم که بتونیم در یک چنین حالتی از آگاهی بعد از مرگ ارگانیسم به بقا و زندگی بپردازیم؟ خب واضحه دیگه، اسمش هم روشه. وقتی میگیم تمرکز سوم یعنی تفسیر خاموش میشه. وقتی هم که تفسیر خاموش میشه یعنی آزادی، یعنی ماتریکس خاموش میشه. دقت میکنی؟ چون ماتریکس مال تونال دیگه. بنابراین یه بحث فلسفی هم هست. این نکته رو کشف کردن، گفتم تا زمانی که تونال هست نیاز هست و بالعکس، تا زمانی که نیاز هست تونال هست. زمانی که این بدن رو داری ناچاری بهش تغذیه بدی، ناچاری بهش سرویس دهی کنی، نیاز داری، محدودی، مظروفی، زندانی هستی. بنابراین به نوعی دو طرفه است این قضیه. تونال معادل نیازه، یعنی تونال هست اگر و تنها اگر نیاز باشد، و تا زمانی که نیاز هست واضحه که آزادی نیست. به این نتیجه رسیدن زمانی که تونال ونیش میکنه یا چگالی تونال صفر میشه یا تونال کوچک میشه به اصطلاح ساحران کهن، اگر سطح انرژی به میزان قابل قبولی ارتقا داده شده باشه، اون شاکله انرژی، اون کالبد انرژی متناظر میتونه در دقت سوم به بقا بپردازه. و بدین ترتیب شد که ساحران جدید گفتند هدف دودمان ما رسیدن به آزادی تمرکز سومه. هدف غایی دودمان ما دستیابی به آزادی تمرکز سومه، جایی که ما در قالب یک موجود غیر ارگانیک، یک سازواره انرژیمند صرفاً در لبه فعال بی نهایت کاملا آزاد به بقای خودمون ادامه بدیم. و تا زمانی که زمین، پیله زمین مادر زنده هست، مستقیما ازش انرژی بگیریم برای حیات. همونطور که گیاهان و ارگانیسم های مانند اینها مستقیما انرژیشون رو از زمین میگیرن. میبینید دیگه، خب گیاهان آزادتر از حیوانات هستن. حیوانات تو جهان دو قطبی دارن زندگی میکنن، پولاریته دارن مثل انسان ها، ولی گیاهان تک قطبی هستن. بدین ترتیب این آزادی دقت سوم رو اگر بخوام یه دیسکریپشن دیگری ازش داشته باشیم، بچه‌ها خیلی سوال میپرسن آقا این آزادی تمرکز سوم چیه؟ ببینید خیلی باید بحث بشه با توجه به اینکه مقوله دقت سوم گفتیم ناشناختنیه. هر کاری کنیم تفسیر میشه و به تناقض منجر میشه. فقط میشه درک و تجربهش کرد. مثلا کسانی که ارزم به خدمتتون توی رویا بینیم کالبد رویاشون رو میندازن توی آتیش و هسته خود رو متلاشی میکنن، به ادراک انالحق میرسند یا ادراک یکی شدن با کیهان، یا برخی توی تمرکز LSD اسید به این نقطه ادراکی دست پیدا میکنن. اینا همش یک دیستورشن، یک تحریفی از قضیه تمرکز سوم است یا یک تقریب از اونه. همه داستان نیست. نه اون تجربهش کامل میشه، نه این تفسیرش کامله. بنابراین اگر بخوایم یه ریفریزی داشته باشیم میتونیم بگیم آزادی دقت سوم اون ماکسیمال انبساطی هستش از آگاهی کالبد انرژی که برای استقلال آگاهی شخصی کفایت میکنه. یک بار دیگه تکرار میکنم، اون ماکسیمال انبساط مورد نیاز، یا بهتر بگیم کافی، چون میگیم بحث استلزام و استکفا فرق دارن اینا دوتا، کفایت کنه. واسه همینه که میگیم لبه فعال بی نهایت یا کرانه فعال بی کرانگی، جایی که ساحران غیر ارگانیک زندگی میکنند.
عنوان یکی از کتاب‌های کارلوس کاستانداست دیگه. این استعاره از همین هدف ساحران جدید رودمان دونخوانه. حالا چرا میگیم ماکسیمال؟ دیگه یه خورده میره توی بحث‌های فنی ریاضی، باید یه خورده مجهز به زبان ریاضیات باشه. تفاوت ماکسیموم با ماکسیمال چیه؟ ماکسیموم منحصر به فرده، مینیموم منحصر به فرده، ولی ماکسیمال مینیمال منحصر به فرد نیستن. یعنی چی؟ این داخل پرانتز به طور تلویحی داره میگه کمال ساحران یکی از کمال‌های موجوده و نه همه ماجرا. این نکته اول. بنابراین واسه همین از لفظ ماکسیمال انبساط استفاده میکنه. دوم اینکه میگه انبساط. گفتیم دیگه تا زمانی که تونال هست نیاز هست. ما میخوایم به آزادی برسیم، بنابراین تونال باید ونیش کنه، یعنی ما منبسط بشیم از این انقباض. ارگانیسم رو خدمتتون تعریف کردم دیگه، از انقباض باید بریم به سمت انبساط، یعنی بازگشت به بیکرانگی در واقع. ماکسیمال انبساطی که برای استقلال آگاهی شخصی. ببینید استقلال آگاهی شخصی به سطح انرژی مربوط میشه. اهل تصوف هم به تمرکز سوم دست پیدا میکنن. چرا؟ به واسطه وارستگیشون، به واسطه کوچک نمودن تعلقات تونالشون، ریاضت هایی که میکشند. اما نکته ایجاد در بین اونها گرایششون به فنابقاست. یه جلسه جداگونه میبره که باید چگالی تونال رو بگیم. وقتی چگالی تونال ونیش میکنه، 2 تا راه برای ونیش کردن وجود داره. نمیخوام حالا واردش بشم. جرم به سمت صفر بره، حجم ثابت باشه. یکی اینکه جرم ثابت باشه، حجم به سمت بی‌نهایت باشه، که این میشه سوختن در آتش درون. پیله انرژی در کسر کوچکی از زمان منفجر میشه و همه فیوزات درونی و بیرونی همسو میشن و به ادراک انالحق میرسه، یعنی من و کیهان یکی هستن. دقت میکنید؟ این همون چیزی هستش که بهش میگن فنابقا. کمال دومه که حالا فعلا ما باهاش کار نداریم. ما متمرکز به آزادی دقت سوم فعلا هستیم. بنابراین ماکسیمال انبساط آگاهی کالبد انرژی که برای استقلال آگاهی شخصی کفایت میکنه رو بهش میگیم آزادی دقت سوم. این چونینه که دون خوان میگه، کارلوس ازش میپرسه آقا این ساحرانی که مرور دوبارهشون رو کامل میکنن چی میشن؟ یا مثلا اونهایی که به آزادی میرسن دقیقا چه اتفاقی واسهشون میفته؟ دون خوان میگه در قالب یک شیپ، یک سازواره انرژیمند غیر ارگانیک با حفظ فردیت شخصی به بقای خودشون ادامه میدن. ببینید این خیلی مهمه. با حفظ فردیت شخصی، یعنی آگاهی شخصی مستقل، ویژگی مشخصه آزادی تمرکز سومه. حالا از کارلوس کاستاندا هم دقیقا همین قضیه رو میپرسند که داستان سالکان مدرن چیه. میگه ما هم بنا داریم به تمرکز سوم یا همون نقطه سوم دست پیدا کنیم، منتها با استراتژی های مدرن. بنابراین بچه‌ها مجموعه استراتژی هایی که ساحران طرح‌ریزی کردن، تدوین کردن برای اینکه به اون تکاملشون دست پیدا کنن، این شد انضباط. اگر بخوایم در قالب یک تعریف شسته و رفته و نسبتا فرمان مقوله انضباط رو براتون تعریف کنیم، پس بدین ترتیب بگیم مجموعه استراتژی‌های عملی مسیر مبارز برای تکامل و تعادل کالبد انرژی رو ما بهش میگیم انضباط. ممکنه که بپرسه چرا اینجا بحث از هدف نکردم بچه‌ها؟ در نابالیز متاسفانه یا خوشبختانه هدف اصلا مهم نیست، چون همه ما در یک حال ابدی داریم زندگی میکنیم. دقت میفرمایید؟ an eternal moment. اینو وقتی که به دیدن مستقیم انرژی میرسید، به خصوص در جلسات رویابینی، این رو به عینه میبینید و درک و تجربهش خواهید کرد که بله اصلا گذشته و آینده اصلا توهم تونال القایی ذهن پروازگر ماتریکس به ما گفته که برای آینده زحمت بکش فلان، باید گذشته فلان، اینجور داستانا. از دید یک بیننده انرژی ما در یک کیهان سرشار از فیوزات انرژتیک و سیال جاری هستیم و بنابراین فقط در لحظه داریم زندگی میکنیم. این زمان تونال از تفاسیر دقت اول هست. واسه همینه که یکی بیاد بگه آیا به ریسکش میارزه این همه انضباط سخت رو متحمل بشیم و نهایتاً به آزادی نرسیم؟ کارلوس میاد چی میگه؟ میگه بابا این انضباط برای شماست که همین الان آزاد باشی. تو حالا تازه میخوای بری به آزادی برسی. آقا چرا؟ آقا همین الان باید آزادی رو تمرین کنی. خیلی نکته مهمیه.
اینه که من هدف ساحران مدرن رو در تعریف انضباط دخالت ندادم. مجموعه استراتژی‌های عملی مسیر مبارز برای تکامل و تعادل کالبد انرژی. تکامل، حالا هر چی که میخواد باشه، هر ماکسیمال انبساطی که میخواد باشه. تعادل یعنی نه چنان تونال رو کوچک بکنی که از دنیا کناره‌گیری کنی، چه میدونم بری تو غار بخوابی که دنیا رو فراموش کنی و به انزوا بری و تارک دنیا بشی، نه چنان دل به دنیا ببندی غرق تعلقات تونال بشی که بشه خودت یکی از سربازان ماتریکس. دیگه اونجوری هم نشه دیگه، که حالا توی مسیر هوشدار بهتون میگم اونجا یه نقطه اپتیموم باید باشه یا اپتیمال باید باشه که مسیر هوشدار در واقع معنا پیدا میکنه. یه بیت از مولانای جان هم بهتون بگم خستگیتون در بره: این تن اگر کم تندی، راه دلم کم زندی، راه شدی تا نبودی این همه گفتار مرا. بگه این تن تونال اگر کمتر بتنه، کمتر منو مقید و محدود کنه، من کمتر از مسیر هوش منحرف خواهم شد. خیلی نکته مهمیه. یه چیزی باشه، یک تعادلی داشته باشه دیگه. این کالبد انرژی دو تا مؤلفه، یکی تکامل یکی تعادل باید داشته باشه. هر دو مؤلفش به طور موازی در چهارچوب انضباط باید پیش بره. این قضیه کلیه، یعنی مال همه سالکان تمامی ادوار بوده. عهد عتیق، کهن، جدید، مدرن، پست مدرن و الی آخر. یعنی چیز غیر از این نیست، چون ما در یک حال ابدی هستیم. مهم اینه که الان در مسیر هوش باشیم، در مسیر دل باشیم. یعنی اولا کالبد انرژی ما در مسیر تکامل باشد و ثانیاً تعادل داشته باشد. اینجاست که دوقان از آزادی به عنوان هدف یاد نکرده، بلکه از عشق به آزادی سخن گفته. جنگاوران در واقع عشق به آزادی رو در خود میپرورانند و این تنها نیرویی هستش که اونها رو به تداوم انضباط راهنمون میشه. دقت میفرمایید. خیلی خب، من دیگه گلوم سوخت. ممنون که همراه ما بودید. حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب خوب واسهتون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید، لطفاً کانال نابالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک می‌کنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نابالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.